وان پیسه است. پیسه است. یک دو صد روپه دارم اگر میگیری که من میگه بتم دیگه برو یک جوره نگو بخر از این کده بهتر است. خب باز تو خودت چطور میکنی؟ کاکا تو خود 100 روپه رو برام میتی؟ دوستان نازنین دیگه ما امروز برآمدیم در برنامه مهربانی باش که امروز کم متفاوت برنامه رو تقدیم شما میکنیم و اینمی پولی را که 1 2 3 4 4,500 افغانی اینجا برمی یکی از کسانی که واقعا مستحق هستند میریم امروزشان به طور کمری مخفی امروزشان برنامه رو ثبت میکنیم. چانس خوب هر کسی که آمد امیر تقدیمش میکنیم. همراهی میکنیم. سلام علیکم کاکا. خوب هستی؟ بخیر جان خیراتی خوب است. جور میکنی بود؟ ماشین بشینم از من اینمی چبلی های مرا جور میشه؟ والا بچه دیگه جور تکنی هم مشکل است. چرا؟ دیگه یک دفعه جور شده دیگه جور نمیشه. اگر جور آنشه بسیار سختی جور میشه. چرا یعنی خراب است؟ والا کاکا راستش بگوی. خب ما یک جایی نمیگه یکی در کار داشتم بوتای من بردن راستش پیسام نیست. حالا دیگه که پای من زد پیش آمدم گفتم که اگه نمیره برم نمیشه جور کنی ده؟ والا نمیشه بچه این جور نمیشه. اگر یک دو صد روپه دارم اگر میگیری که من میگه بتم دیگه برو یک جوره نگو بخر از این کده بهتر است. خب باز تو خودت چطور میکنی؟ کاکا تو خود 100 روپه رو برام میتی؟ خدا مهربان بالای سر ما. باز چند کار میکنی به روز 200 300 200 1,500 100 روپه نباشی بخیر باشی. ولی یعنی جور نمیشه. جور کردن خلاص چند دفعه جور شده. تو خدا ناترسم بوتای من که برده ایت یک چیز را مونده که چیزی کار نی قفز رسه. یعنی خودت کدام جوره بود چاولی دیگه نداری؟ این بوتا رو دارم چند دفعه این بوتا اگر این یارم دارم اگر این یارم میپوشی از خودم هست. یکی شخص باز برام میتی دیگه منتها من پیسه ندارم. پیسه خیر ایت گپ نیست که پیسه نداری مشکل نیست. خیر ببینی زنده باشی. این خودت دیگه میشه همیشه میگه میباشی؟ همیشه میگه میباشی. این نمیره یک دو کوک بزن حالا من پیسه هم ندارم حالا پیسه تا برم کنم امروز آمدم نتونم نمیشه. این نمیره یک رقم برام جور کو دیگه. چرا خنجر منتها جور کردنش پیسه ندارم. حالا میفهمی که ما بچه جوان هستم رویم نشد پیش از بچه دیگه بگویم. خب آمدم گفتم اگه میره خود جور نکنم امورا یک دو صد روپه من دارم امورا تو را میدم برو یک جور بود خوب بخر اندازه باید دیگه از این تیرشویی را باند ما یکان سرپایی مرپایی کار ندارم. خودت از امسه تا اول 200 کار کردی؟ 220 روپه کار کردیم 220. نه کاکا یخمی حالی خودت اینجور نمیشه؟ نه از این تیرشویی را باند یکان کارا مسئلهش میگرم. اگه باز می 200 روپیه تا ببرم باز پس نبرم؟ بخشش اگر نه که جور بودی خدا جور داشته باشید هر وقتی که آوردی بتیم گپ نیست. خیر ببینی. باز خانه چند نفر هستی؟ چی میکنی خودت دیگه؟ خانه والا یک 4 نفر هستیم میگه دو تا بچگکایم هست یک خودم هست یک خانم هست دیگه کاری نداره. حالا امروز این رقمی که تو من 200 روپیه تونم ببرم و ای که باز ما اگر نبیارم باز رقمی خود ما خانم آین میفهمیم ما از یک ولایت دیگه آمدیم. ما این از تخار آمدیم کاکا. سر مردم مسلمان ما اعتبار دارم هر وقتی که بیاری گفته یکان تا مایی را از او بکش تازه است. خیر ببینی کاکا خیر ببینی خداوند اینمی بعضی همی کسایی که میگم غریب دلش کلان است باور کو کاکا. همی غریب دلش کلان است. همی کسایی که در موترای رقم میگردن میگم به خودم قدر دل ندارن. یعنی تو خیر ببینی که نه 200 روپیه گرفتی و من دادی و ای که خدا خیرت بده. نباشی. حالی این خود از هیچ امکان نداره که یک جادوگری هم که نمیجور شود؟ هیچ کاری نمیشه. غیره که ایره بکنید چرمای شده دیگه چرما دیگه بوتا یکان پیوان میرن بکنه آدم دیگه چاره نمیره. والا هیچی رقم کنیم خیلی دیگه. حالی 200 روپیه بیش یک جور چبلق گیره بود. اون چبلق آرام بایی کنم نه خیلی پیسی طبیعی از این ما یک جور از این چبلی ها برمت دی دلت واره میگری دلت اینیاره اینیا اگر پایتا سینیاره بگی اینجا که یک کدوزی
به خاطر که نمی نسبتا وام یک ذره چرمی است نه این پیسه تمام دیگه کاکا جان پیسه تا بگی نبگیری. نه خیر کاکا جان نه زنده باشی به خیر باشی خیر باشی. عتیجه خود کس آزار و اذیتی گپا خو نمیکنه دیگه جمعه کاربار خوبه خوبه دیگه کمی روزمره کار میکنیم و پیسه نان خشک میبرایم کدام زندگی دیگه و باید کدام نمیتونم چرا حالا روز یک دو ساعت گفتی کار میکنی روز 2 ساعت دیگه هم تنها 330 کنم تنها نان خشک میبرم راست میگی نان میخری تمام میکنم نه کاکا خدا نکنه خدا میگه اولادکای تمام تو جانشان جور داشته باشه ای که تو دل کلان داری که تو انسانیت میکنی اینمیاره دل مرا به دست آوردی باور بکنی وقتی که من خودم میبینم من قدر خوش هستم اینقدر یک رقم واقعا خوش شدم از این کار حالی دی یا کل از یا خودت است ای کرمچو است کی کرمچو هم از یکان مشتری هسته که در پیسه برمانده اینجا مانده خراب یا چیزی بیستوس نه ولی یکان نیست نه یاد نم بغل زمین بود کاکا آه از کدام طرفی ده البته ما چی میبینی که خیده میشه که زود کال کدام چیز دیگه نباشه کال سرما نشه که بگی تو جامعه دی خدای ناخواسته در جیب ما دستک زدی یا کدام خط نشته نکده باشه اوه پیسه است پیسه است این خدا میگه با خدا دادگان ستیزه مکن که خدا دادگان را خدا داده است نه؟ سیاسی است که سیاسی ده ای از خودت نیست؟ نه نمیشه بود دیگه من نمیفهم حالا قطع ازی بر ما کنزلشان نست میکنی نمیگی سطحی سرت کلش هم میگیری نه همی جوانمردی و مردانگی تو آغاز بر ما معلوم شد تو خودت ثابت کردی این حق توست به خاطر اینکه تو همراه من کمک کردی وانا ایرم برای خود زدم من گفتم شاید یک چیز زیادتر باشه که ما بازم خوب است دیگه شکر الله که حداقل یک 2-3 روز تخمه شهر گرفت برو باند جیب تا لگه تو از راه یافتی ها یافتم اینا خالق یافتی و دیگه من فکر کردم که یا مزم از خودت باشه من خدایی خوب شد کی سعی کردم اگر کسی پرسان کرد میتونه اگر نه که کسی پرسان نکرد جیب اگر کدام مسلمان اگر آقامت که نمیشه کدام ورق ما پیدا شد دفتی در نمیشه خودت نیدی اگر گفت بته برشا اگر نیک پرسان نکرد اگر اونمور حق حلال ببخش حقته خیر ببینی کاکا خیر ببینی خدا خیرت بده خدا من میگم حالا من ایره من میگیرم ایره چند گفتی قیمتشه؟ 300 برای شما هست و میتو به یقین ما بخشش میده خیر ببینی خدا من یارم خیر ببینی کاکا جان خدا خیرت بده نه ایره بخشش خونه مگم دیگه دفعه که باز آمدم ان شاء الله همو پول باز برکنم اگه آوردی پیسهش آوردی چقدر میشه 300 یا 400 هر چی که دادی یا 300 دادی 400 دادی خیر ببینی کاکا از اینکه من پول نداشتم از اینکه کرایه موتر نداشتم اینکه از امروز همراه من همکاری کردی یک جان تشکر خدا تو را خیر بده کاکا بخیر باشی زنده باشی در کارت برکت بخیر باشی زنده باشی من فکس پای من است نه پای تو جور شده خیر ببینی خیر ببینی یک برس یک برسش کنم نه اینا جال زده برام خیر ببینی کاکا بخیر باشی